بچه امروز میخوام در مورد BBQ wipes صحبت کنم، یا بهشون میگن BBQ wipes یا BBQ wet wipes، یا در حالت کلی میتونیم بگین wipes. تو فارسی میگیم همون دستمال مرطوب. یه فعلی که خیلی استفاده میشه برای استفاده از دستمالی که خیسه و میخوایم باش سطحی رو تمیز کنیم، اون فعل هست to wipe down. To wipe down means to clean something. For example, after you grill, you use a wipe, one of these, to clean it. پس بچه wipe down یعنی که از اون دستمال خیس یا مرطوب استفاده کنید و سطحی رو تمیز کنید. حتی میتونین از فعل to give something a good wipe down هم استفاده کنید. مثلا میگم من میخوام یه توستر رو بفروشم، میگم که before you sell it, you better give it a good wipe down. یعنی قبل از اینکه بفروشیش حسابی تمیزش کن یا حسابی برق بیفته. فعل بعدیمون چیه؟ to tough it out. To tough it out یعنی که یه چیزی که عمرانه کار میکنه، چیزی که مرگ نداره، حتی وقتی خیلی در شرایط سخت از اون شی یا اون وسیله یا اون محصول دارین استفاده میکنه. مثلا میگم که these wipes are really strong and they can tough it out when I clean the sticky sauce. یعنی که این دستمال مرطوبا خیلی قویان و وقتی که دارم مثلا این سسایی که چسبیدن رو تمیز میکنم اصلا پاره نمیشن یا اصلا خراب نمیشن. پس فعلمون هست to tough it out. فعل بعدی که داریم هست to keep away. To keep away یعنی که شما نذاری کسی دست به چیزی بزنه. بهش میگن to keep something away. مثلا میگم که you have to keep this away from kids. این جلوی دست بچه‌ها نباید باشه. یا مثلا میگم که keep this up high. یه جا بالا بذارش دست کسی بهش نرسه. فعل بعدی هست بچه‌ها dry out. dry out زمانیه که من یه دونه از این دستمال مرطوبا برمی‌دارم و میذارمش بیرون. وقتی یه چیز خیسه و خشک میشه میگیم dry out. بهش میگیم dry out. پس میگم که the wet wipe has been sitting outside the pack. به این میگیم pack. The wet wipe has been sitting outside the pack. یعنی که اون دستمال مرطوب بیرون در واقع بستش بوده and it dried out. خوش شده. پس این هم فعل خیلی مهمیه، مد نظر داشته باشید. فعل آخرمون هم هست to seal up. بچه به این میگیم lid در، نمیگیم door بلکه میگیم lid. من الان چیکار کردم؟ I sealed it up. وقتی که شما محکم یه چیزی رو میبندید که چفت میشه به این میگن seal up. ببینید I sealed the lid up یا I sealed up the lid. این هم پس فعل مهمه. یه مثال مثلا میتونی براش بزنیم. میگم که after you take a wipe make sure you seal up the pack. یعنی بعد از اینکه دستمال مرطوب برداشتی حتما درشو محکم ببند. این هم چند تا اصطلاح جالب برای wet wipes.